ادای احترام به تابوت مردی که بزرگترین بریتانیایی دوران نام گرفت، رهبری که در بزانو در آوردن آلمان نازی در جنگ جهانی دوم نقشی کلیدی داشت، سر وینستون چرچیل، سرباز، سیاستمدار، نقاش و برنده جایزه ادبیات نوبل. چرچیل اشرافزاده‌ای بود که پس از خدمت در ارتش به پارلمان راه یافت و پیش از جنگ جهانی اول فرمانده نیروی دریایی بریتانیا شد. آن روزها نفت در ایران تازه کشف شده بود و به پشتوانه این منبع انرژی جدید بود که چرچیل سوخت ناوگان نیروی دریایی بریتانیا را از زغال به نفت تغییر داد و به پیشنهاد او بود که دولت بریتانیا سرمایه‌دار عمده شرکت نفت ایران و انگلیس شد و جای پای خود را در جنوب ایران محکم‌تر کرد. با شروع جنگ جهانی اول، چرچیل نقش مهمی در هدایت عملیات جنگی داشت. اما شکست سنگین بریتانیا از ترکیه عثمانی در نبرد گالیپولی در نهایت به قیمت کنارگیری چرچیل از دولت منجر شد. اما پس از جنگ و با پیروزی بریتانیا و متحدانش، چرچیل دوباره به کابینه برگشت و مدتی هم وزیر دارایی شد. بعدها با تجاوز آلمان به لهستان در سال 1939 و اعلام جنگ بریتانیا به این کشور، چرچیل به شغل سابق خود برگشت و دوباره فرمانده نیروی دریایی شد. اما حضور او در این سمت دوامی نداشت و با شکست تلاش بریتانیا برای مقابله با تجاوز آلمان به فرانسه و غرب اروپا، چرچیل جایگزین نخست وزیر مستعفی شد. چرچیل زمانی سکان هدایت بریتانیا را در جنگ به دست گرفت که کشورش تنها بود. اروپای غربی سقوط کرده بود و آمریکا و شوروی هنوز درگیر جنگ با هیتلر نشده بودند. چرچیل برای متوقف کردن آلمان به کمک آمریکا نیاز داشت، ولی فرانکلین روزولت به راحتی حاضر به دخالت در جنگ نبود. اما در نهایت آمریکا پشت بریتانیا درآمد و آلمان که به شوروی حمله کرد، جوزف استالین هم در کنار چرچیل قرار گرفت. این سه نفر در آذر 1322 به تهران اشغال شده آمدند تا استراتژی جنگی واحدی را پیریزی کنند. این استراتژی در نهایت به شکست هیتلر منجر شد. شادی و جشن پیروزی اما کم دوام بود. زمان بازسازی بود و مردم به حزب کارگر رأی دادند. چرچیل رهبر حزب مخالف شد، ولی 6 سال بعد در سال 1951 به عنوان نخست وزیر محافظ کار به قدرت برگشت. در دوره ای که خورشید امپراتوری بریتانیا افول کرده بود و هند به استقلال دست پیدا کرده بود، مجلس ایران هم نفت را ملی کرده بود و بحران بزرگی بین دو کشور وجود داشت. رابطه نزدیک چرچیل با دولت جمهوری خواه آیزنهاور در آمریکا در نهایت برکناری دولت محمد مصدق را به همراه داشت. در کودتای 28 مرداد 1332، سر وینستون چرچیل در نهایت در سال 1955 به خاطر بیماری از قدرت کنارگیری کرد و 10 سال بعد درگذشت.